أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ثم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته برادران و خواهران و بینندگان و شنوندگان محترم، الحمدلله که ما و شما از گراماتیک زبان عربی، از علم نحو، از کتاب متن الآجرومية 4 درس گرفتیم و حالا بنده میخواهم درس 5 را از کتاب الآجرومية به سمع شما برادران و دوستان و خواهشمندان آموزش زبان عربی برسانم. پس درس امروزه ما و شما از اینجا شروع می شود که صاحب کتاب میگوید که وللخفض 3 علامات، وللخفض 3 علامات، یعنی خفض همگی 3 علامت دارد. ببینید ما و شما مختصرا در این باره گفته بودیم که خفض همگی 3 علامت دارد، یک تاش اصلی است و 2 تا دیگرش چی است و 2 تا دیگرش فرعی می باشد و 2 تاش فرعی است. اکنون در اینجا کوتاه می نویسیم هر دو اونها را که خفض همگی 3 علامت دارد. یکم چی است؟ الکسرت و دویم الیاء و سیم الفتحة. دقت بدید این 3 تا همین 3 که گفتیم همین است. یک تا این اصلی است و این 2 تا جاینشین این اصلی می باشد، یعنی فرعی هست 2 تا دیگرش. خب پیش از اون که این درس رو شروع کنیم اولا میخواهم به سمع شما برسانم که این درس شاید شما دیده اید از 1 ساعت زیاد یا 1 ساعت هست، زیرا اینکه تقریبا 40 دقیقه زیادتر یا 41 دقیقه ما ثبت معین درباره یک اصطلاح خاصی در اینجا داریم، درباره منصرف و غیر منصرف 40-41 دقیقه است اون ثبت. این درس رو حالا میگویم، بعد از این اون ثبت رو در این درس یک جا میکنم، شاید 1 ساعت یا 1 ساعت زیادتر شود، اما شما شرط نیست که این 1 ساعت رو در یک شیشتن گوش کنید. خب 10 دقیقه 20 دقیقه وقت داری، حالا گوش کن و یک موضوعش حفظ کن، با دوم موضوع کم کم گوشش کن، زیرا اینکه حالا من در دست شما هستم، یعنی که وقتی ثبت رو میگیرید ثبت در اختیار شما است. وقتی که میخواهید مرا من کنید زیر کنید استاپ، خلاص من از گپ میمونم تا کی که شما با وقت افتید بیایید بیکار شدید بجقید با گپ دمی درام. دیدید خیلی آسان دیگه، شما در پیش من نیست که مرا خب دراندن نتوانید، در دست خودتون است. بجق گپ میزنم، بجق خب میکنم، خلاص استاپ. از این حساب چند قدر وقتی دارید همون قدر گوش کنید و شکایت نکنید که درس دراز است. و درس دراز است، وقت در دست تو است، 10 دقیقه گوش کن، 20 دقیقه گوش کن، باقی موندهش با وقت دیگر. پس این پیشنهادی برادرانه و دوستانه بود. حتی شیخای کلان، عالمای کلان درسشون ببین 2 ساعت 3 ساعت 5 ساعت دارن. اون 5 ساعت طالب علم در شیشتن گوش نمیکنن، موضوع گوش میکنن، یعنی قسم گوش میکنن تا اینکه مونده بعد نشوند و بسیار خستگی را حس نکند. پس شما هم اختیار دارید همین کارا بکنید. اگر میخواهید علم بگیرید پس صبور باشید، صبر کنید، کم کم گوش کرده پیش رفتن بگیرید. بارک الله فیکم. خب میگذاریم به موضوع درس. میگه وللخفض 3 علامات، خفض همگی 3 علامت دارد، چطوری که اینجا نوشتیمش، الکسرت، الیاء، الفتحه. 3 تا علامت چی است؟ علامت خفض. همین 3 علامت رو ما دیدیم، میدونیم که اون کلمه در حالت خفض یعنی در حالت جر قرار دارد. خب فاما الکسرت، انا اکنون یک تا شروع میکند به تفصیل به شرح دادن. میگه اما کسره این یک تای اصلی در چند جا علامتی خفض علامتی جر می شود. میگه که فتكون علامتا للخفض فی 3 مواضع. میگه علامتی خفض است در 3 جا. این یک تای اصلی در 3 جا علامتی چی است؟ علامتی خفض است. خب اون 3 جا را نوشته کرده، بیاد میبینیم اون 3 جا کجا است. میگه که
فاما الكسرة فتكون علامة للخفض في 3 مواضع. یعنی که کسره علامت اصلی در 3 جا علامت خفض است و در 3 جا علامت جر هست. یکم فی الاسم المفردی، لیکن در اینجا یک کلمه دیگر همراه کرد، المنصرف. ما و شما در رفع این چیز را نخوندیم، گفتیم فی الاسم المفرد خلاص. در نصب هم این چیز را نخوندیم، گفتیم فی الاسم المفرد خلاص. اما در اینجا میگیم المنصرف. چرا؟ میخوای درباره منصرف معلومات پره بگیرید؟ در آخر همین درس دربارهش 42 دقیقه یا 41 دقیقه گپ زدگی هستم. پس از این استفاده بر. اگر درباره منصرف میخوای معلومات پره بگیری. خب به هر صورت میگه در اسمی که مفرد باشد، یک تگه باشد، جمع نباشد، مثنا هم نباشد، یک تگه باشد و منصرف باشد. منصرف یعنی تنوین قبول کند و یعنی کسره را قبول کند. مانندی چی؟ مانندی مثلا من میگویم که ببینید سلمتو علی زیدین. کلمه زید رو دقت دادین؟ زید ببینید سلمتو یعنی که سلام دادم علی زیدین، بر زید. زید رو سلام دادم. اکنون دقت بتید زیدین آخرش چی شد؟ کسره. آخرش کسره. پس میگیم سلمتو فعل و فاعل علی حرف جاره، زیدین اسم مجرور و علامت جره الکسرة لانه اسم مفرد و علامت جرش کسره است. برای چی؟ به خاطر اینکه اسم مفرد است. پس در اینجا علامت اصلی یکمش در چی بوده است؟ در اسم مفرد. مثلا یا سلمتو علی، مثلا یک مثال دیگر برای واضح تر شدنش، سلمتو علی الرجلی. در جای زید مثلا می نویسیم که الرجلی. ببینید آخرش کسره است، علی الرجلی. برای چی کسره شد؟ به خاطر اینکه علی حرف جر اومد و همچنین به خاطر اینکه این منصرف است. اسم به 2 قسم می شود، منصرف و غیر منصرف. در گذشته چند بار خواندیم همچنین اسم علم و اسم جنس. اسم علم به مانند چی؟ به مانند زیدون، علیون، محمدون اسم علم هستند و به مانند و اسم جنس به مانند فرسون، بقرون، اینها اسم چی بودن؟ اسم جنس بودن. و اسم ذات و اسم معنا همچنین خوانده بودیم. اسم ذات به مثل باز محمدون مثلا فرسون اینها، و اسم معنا به مثل علم، فهم. و اسم چند بارها تقسیم می شود. یا اسم ظاهر به مثل محمدون، اسم مضمر به مثل هو یا که، و اسم مبهم به مثل الذی یا هذا. دیدید تقسیم می شود. اسم چند بارها تقسیم می شود. باز اسم یا تقسیم دیگر دارد، منصرف، غیر منصرف. چطور گفتم در آخری سبت دربارش 42 دقیقه تقریبا صحبت دارم. خب اسم منصرف این چی است؟ منصرف است، یعنی که تنوین قبول میکند، همچنین کسره هم قبول میکند، چطور که شما دیدید. پس در یکم جایی که اسم مجرور میشده است، علامت جرش کسره میشده است، در اسم مفرد منصرف. این قید رو در یادتون بگیرید، اسم مفرد منصرف. خب یکم. و دویم چی؟ و دویم جمع تکسیر منصرف. اینش همین شرط است، جمع تکسیری که منصرف باشد، یعنی که تنوین قبول کند. مانند چی؟ دویم مانند سلمتو. باز همین مثال می نویسیم، سلمتو علی دقت بتید علی رجل. جمع میکنیم، جمع چی بشود؟ جمع تکسیر. ما گفتیم در عربی سه نمود جمع، جمع مؤنثی مذکر سالم، جمع مؤنثی سالم، جمع تکسیر. پس رجل جمع میکنیم میشود علی الرجالی. علی الرجالی. دقت دادید؟ پس علی الرجالی، سلمت علی الرجالی، آخرش چی میشود؟ کسره میشود. برای چی؟ به خاطر اینکه علی حرف جره، رجالی اسم منصرف است، برای جمع تکسیری منصرف است، برای همین خاطر آخرش کسره را قبول میکند. حالا غیر منصرف میآید، ولی بعدتر بیان میکند که غیر منصرف در جای این کسره
این فتحه جاینشینش میشه. دیدید دو جاینشین این در اسم های غیر منصرف است که حالا بیانش میکنیم. خب دوم جا همچنین فهمیدیم اسم مفرد منصرف جمع تکسیر منصرف. جمع مذکر سالم نگویید، جمع مؤنث سالم نگویید، جمع تکسیر با چی باشد؟ منصرف باشد. چند تا شد؟ دو تا. و در سوم جا و جمع المؤنث سالم، جمع مؤنث سالم. برای چی منصرف نگفت؟ برای جمع مؤنث سالم منصرف ندارد، یعنی منصرف غیر منصرف ندارد، همش چی است؟ منصرف است. از این حساب در جمع مؤنث سالم کلمه المنصرف رو همراه نکرد. پس بیا مثالش رو میگیریم. مثلا باز همین مثال بیا بنویسیم، یا مثلا بهترش همین مثال بنویسیم برای فهمیدن آسان‌تر شود. سلمتو علی، دقت بدید، علی المؤمناتی، المؤمناتی، سلمت علی المؤمناتی. دقت دادید؟ مؤمناتی. پس سلمت فعل فاعل علی حرف جر، المؤمناتی اسم مجرور، علی حرف جر است، آخر مؤمنات چیکار کرد؟ کسره کرد. پس میگیم المؤمناتی اسم مجرور و علامت جره الکسرة الظاهره لانه جمع مؤنث. الکسرة الظاهره، ببینید الکسرة الظاهره کسره چی است؟ کسره اصلی است. اینجا در جاینشین نمیگیم، کسرة الظاهره خلاص، لانه جمع مؤنث سالم، زیرا که جمع مؤنث سالم است. جمع مؤنث سالم آخرش چی میشود؟ حرکتش حرکتی اصلی قبول میکند، کسره. دقت دادید؟ اکنون این سه تا کسره در کجا علامت جر میشد؟ این به آخر رسید. بیام بگذاریم به قسم دوم که اون جاینشین است. اون جاینشین است، میبینیم که اون چی میباشد. این قسم دوم جاینشین. خب جاینشین و اما الیاء، جاینشین کسره است. یا در کجا علامت خفض می شود؟ میگوید که و اما الیاء فتكون علامه للخفض فی ثلاثه مواضع. یا میگه در سه جا علامت چیه؟ علامت خفض. دقت بدید، سه جا، در سه جا علامت خفض است. یا اون سه جا کدام است؟ یکم فی الاسماء الخمسه، در اسماء خمسه. مانند چی؟ مانند چی؟ مثلا میگویم که رأی، مثلا مررتو بی، دقت بدید، بی ابیکا، یعنی گذشتم به نزد پدرت. مررتو، دقت بدید، مررتو بی ابیکا. اینجا را ببینید یا هست، یا این ابو واو قطعی بود، ما خواندیم علامت رفعش واو بود. ابا علامت نصبش فتحه بود. ابی علامت خفضش چی بوده است؟ یا. یکم جایی که یا علامت خفض می شود یا جای نشین از کسره، این در اسم چی است؟ اسماء خمسه، اسمهای پنجگانه که خواندیم: ابوکا، اخوکا، حموکا، فوکا، ذو مالین. این 5 تا. همون شرطا را در یادتون بگیرید. 4 تا شرط برای همش، یعنی مفرد باید باشد، جمع نه، و باید مکبره باشد، یعنی تصغیر کردگی نباشد، و باید مضاف باشد و مضاف به غیر یای متکلم باشد. ببینید به یای متکلم، به غیر یای متکلم مضاف است. همین 4 شرط قطعی. ببینید اب یکم که مفرده، 1 تا پدر. دوم این چی است؟ مکبره، یعنی پدر. او بایی نمیگیم پدرچه، پدر میدک نه، او پدر. 2 تا باید مضاف باشد. ببین مضاف، این مضاف الیه باید اضافهش به غیر یای متکلم باشد، به غیر یای متکلم است. پس 4 تا شرط. این را در گذشتگی درس‌های گذشته بیانش کرده بودیم. خب اکنون ابو، اخو، حمو، این 3 تا، همین 4 تا شرط دارد. اما گفتیم فوکا یه شرط دیگه داره که باید فم، میم داره. میم هم میپرتیم در جاش واو میشه فو یا فاکا یا فیکا. دقت دادید؟
و چهارم ذو به معنای چی باشد؟ صاحب. پس الان همون 5 تا شرط در یادتون بیارید. یکم جا مررت بابیک، بعد جاش بیارید بمونید مررت باخیک، مررت باخیک، یا که مثلا مررت بحمیک یا قطی، همش به یا نوشته میشد. برای چی؟ به خاطر که علامت جر هست، یا به حرف جر کس علامت مجرور کرده است، علامت جرش میگم یا نیابتا عن الکسرتی، یعنی یا جاینشین از کسره آمده است. برای در حرف ب است، آخرش باید کسره بکند. دقت دادید؟ پس اینها یعنی اسماء خمسه علامت جرشون چی بوده است؟ علامت جرشون یا بوده است. مثلا مثال می نویسیم که ابیک یا قطی ابیک، یا اخیک یا حمیک و فیک یعنی دهان تو، و ذی مال. دقت دادید؟ ببینید همش با چی اومده است؟ با یا. برای حالت جر با چی می شود؟ با یا. علامت جرش یا نیابتا از چی میآید؟ نیابتا عن الکسره. اینها اسماء خمسه هستند. یا نیابتا عن الکسرتی، جاینشین کسره در اینها یا شد. پس این یکم جا بود که اسماء خمسه با همون شرطاش. دوم فی تثنیتی، در مثنا در دو کس. مثلا من میگویم که رأیتو، یا که مررتو، یا سلمتو، یعنی سلام دادم، سلمتو علی الرجلین، رجلین. ببینید رجلین، پس علا حرف جار است و رجلین مثنا که هست، علامتی علا حرف جر، رجلین اسم مجرور و علامت جرش چی است؟ یا است. نیابتا عن چی؟ عن الکسرتی. لماذا؟ لانه مثنا. برای چی میگم به خاطر اینکه رجلین دو کس یعنی مثنا است. یا مثلا سلمتو علی المسلمین، سلام دادم بر دو مسلمان، پس علامت جرش چی میشود؟ یا نیابتا عن الکسرتی، لانه مثنا. در اینجا میگم که یا نیابتا عن الکسرتی لانه من الامثله الخمسه، یا من الاسماء الخمسه، از اسمهای پنجگانه است، چطوری که اسمهای پنجگانه رو اینجا نوشته کردم. خب این دویم جا بوده است که مثنا در حالت جرش به چی میشد است؟ به یا. در حالت نصبش هم به یا میشد. درس گذشته این را بیان کرده بودیم. یعنی در دو حالت مثنا به یا میشد است، در حالت نصب، در حالت جر. اما در حالت رفع گفتیم به چی میشود؟ به الف. رجلانی به الف میشود در حالت رفع، اما در حالت نصب جر به یا می باشد. خب و سوم حالت جمع است. جمع کدام جمع؟ ما و شما اکنون جمع رو وقتی که میبینیم میفهمیم که جمع مذکر سالم. جمع چی؟ جمع مذکر سالم. پس مانندی چی؟ مانندی همین مثال هم می نویسیم که سلمتو، دقت بدید، سلمتو علی المسلمین، مسلمین. دقت بدید، المسلمین یعنی سلام دادن بر مسلمان ها. سلام دادن به کی؟ بر مسلمان ها. اکنون مسلمین این چی است؟ جمع است. جمع چی است؟ ما سه نمود جمع داریم. این جمع چی است؟ دقت بدید، مسلمین. این جمع چی است؟ جمع مذکر سالم. گفتم جمع مذکر سالم با واو و نون، یا که یا و نون قطع جمع می شود. پس این جمع چی است؟ جمع مذکر سالم. دقت دادید؟ علی المسلمین
یعنی سلام دادم بر مسلمان ها. پس میگیم علی حرف جار مسلمین، اسم مجرور و علامت جره الیا نیابتا عن الکسرتی لانه جمع مذکر سالم. میگیم که علامت جرش یا است، زیرا اینکه یا جاینشین از کسره است، به خاطر اونه که این مسلمین جمع مذکر سالم است. پس جمع مذکر سالم حالت جرش، حالت خفضش یا میشده است. در حالت جر، در حالت خفض به یا می اومده است، اما در حالت نصب همچنین به یا می اومد. در گذشته در حالت نصب هم بیان کردیم. در حالت رفع فقط به واو می اومد که در سوی گذشته این را بیان کرده بودیم. خب اکنون این سه تا یا در همین سه جا، در جمع، در اسماء خمسه، در مثنی، در جمع مذکر سالم، در سه جا یا جاینشین ای کسره می اومده، چطوری که ما و شما دیدیم و بیان کردیم. خب اکنون میگذاریم به آخرین حرکت فرعی از جای خفض. آخرین حرکتش چی است؟ دقت بدید. خب میگه که و اما الفتحه، اما میگه فتحه ببینید، فتحه جاینشین ای کسره می شود. فتحه جاینشین کسره می شود. در کجا؟ میگه فتکون علامت للخفض فی الاسم الذی لا ینصرف. میگه علامت خفض می شود در اسمی که منصرف نمی باشد. او در چند جا بوده است اکنون؟ یک جا. در یک جا. نامش چی است؟ نامش غیری منصرف. این نام در ذهنتون جا کنید. منصرف، غیر منصرف. نامش فتحه جاینشین ای کسره می شود در اسمی که غیر منصرف است. در بعض کتابا میگه که اسم ممنوع من الصرف، غیر منصرف، ممنوع من الصرف یک کلمه است. هر دوش یک معنا دارد. انا همین چیز رو در نظر دارد. خب اکنون این چی طور هست؟ صاحب کتاب چی میگوید؟ فتکون علامت الخفض فی الاسم الذی لا ینصرف، در نامی که غیر منصرف است. اکنون بیایید یک چند مثال درباره این نوشته بکنیم. مثلا من میگویم که سلمتو یعنی سلام دادم علی احمد. دقت دادید؟ علی احمد. آخر احمد چی می شود؟ فتحه می شود. دقت بدید. احمد برای چی احمد؟ علی حرف جر است، باید را کسره بکند. پس میگوییم که احمد اسم مجرور و علامت جره الفتحه نیابتا عن الکسرتی. فتحه جاینشین کسره است، باید اینجا کسره بشود. اما این غیر منصرف که هست کسره را قبول نمیکنه. چطور گفتیم؟ تنوین قبول نمیکند، همچنین کسره را قبول نمیکنه. مثلا ببین من میگم چی؟ رجلون تنوین قبول کرد، لیکن میگم که چی؟ احمدو تنوین قبول نکرد. دیدید؟ ایرا اسم منصرف میگن، ایرا اسم غیر منصرف میگن. غیر چی؟ غیر منصرف که حالت جر جاینشین فتحه می آید از کسره. در حالت جر جاینشین فتحه می آید. و همچنین باز یک مثال دیگر. مثلا من میگویم که صلیتو یعنی من نماز خوندم. در کجا؟ صلیتو فی مساجدی، بله فی مساجد. دقت بدید. فی مساجد یعنی نماز خواندن در مسجدها، یعنی در چندین مسجدها نماز خواندن. دقت بدید. فی حرف جر، مساجد اسم چیه؟ اسم مجرور و علامت جرش الفتحه نیابتا عن الکسرتی. چطور گفتیم که دو حالت، این دو حالت جاینشین از این یک تا می شود از کسره، پس میگیم فتحه نیابتا عن الکسرتی. دقت دادید؟ پس اینها رو میگن اسم چی؟ اسم غیر منصرف. یا مثلا ما و شما در کتابا میخونه میگد که عن
دقت بتید چی میگن؟ میگن که عن عمر. عن عمر. عن حرف جره باید عمری بگوید. برای چه عمره میگوید؟ به خاطر اینکه غیر منصرف است، یعنی کسره را قبول نمی کند. پس میگیم عمره اسم مجرور و علامت جره الفتحة نیابتا عن الکسرة لانه اسم غیر منصرف. لانه اسم غیر منصرف. انا میگم در همش احمدو اسم مجرور علامت جره الفتحة نیابتا عن الکسرة لانه غیر منصرف. مساجده میگم اسم مجرور علامت جره الفتحة نیابت عن الکسره لانه اسم غیر منصرف. این کلمه را میگیم زیرا که غیر منصرف است، کسره را قبول نمیکنه. که مثلا میگیم که عن عایشه، حضرت عایشه مادرمون، عن دقت بتید، عن عایشه. عن حرف جر است. به خاطر چه عایشه اومد عایشتی نشد؟ به خاطر اینکه عایشه غیر منصرف است. همین گپ رو میگیم. عایشه اسم مجرور علامت جره الفتحه نیابتا عن الکسره لانه اسم غیر منصرف. زیرا که اینها اسم های چی هستند؟ غیر منصرف می باشند. انا اکنون اسم های غیر منصرف رو از اسم های منصرف میخواهید جدا کنید، بشناسید. پس در دوام همین درس، حالا این درس اکنون به آخر رسید و این درس رو در اینجا به پایان میرسانم. اکنون دوام این را گوش کنید. ثبت جداگانه ای که درباره چطوری که پیش در اول درسم وعده کردم که درس جداگانه درباره اسم های غیر منصرف دارم، شرط و شروطش را با مثال هایش بیان کردگی که هستم. پس بیایید اون را گوش کنید، درباره اسم غیر منصرف معلومات کاملتر بگیرید تا اینکه عربی خوانیتان درست و سالم و موافق به خواهشات گراماتیک و ادبیات زبان عرب باشد. پس این بود درس پنجم ما و شما از کتاب الآجرومية و درس پنجم رو در اینجا به پایان میرسانم. بعد از این ثبت غیر منصرف رو، شرط های غیر منصرف رو یا در کجا اسم غیر منصرف می شود اون را گوش بکنید و تا درس آینده، تا درس ششم که درس ششم ما و شما جزم و علامتاش چند تا که هست اون را انشاءالله خواهیم گرفت. و تا درس آینده یک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم و بالتوفیق و النجاح و بالتوفیق و النجاح و الله سبحانه و تعالی صبر جمیلتون بدهد برای از خود کردن و برای گوش کردن و برای منفعت گرفتن از گراماتیک زبان عربی، برای فهمیدن قرآن و سنت و برای دانستن جدا کردن حق را از باطل. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، ثم أما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران و دوستداران و خواهشمندان آموزش زبان عربی، و حالا شما چطوری که میبینید الآجرومية درس پنجم. چرا این رو نوشته کردیم؟ زیرا اینکه این موضوعی که حالا بیان میکنیم در زیر درس پنجم ما و شما در درس های الآجرومية می باشد. ببینید ما 4 درس از آجرومية خواندیم، کلمه منصرف و غیر منصرف رو خواندگی نبودیم، یعنی نمیدونستیم منصرف غیر منصرف چی است. پس در درس پنجم ما و شما یک عباره، یک اصطلاح نوی دیگر خواندیم که اسم باز تقسیم می شده است. دقت بدید، اسم ما در گذشته اسم رو چند بار تقسیم کردیم. مثلا در گذشته می گفتیم اسم به 2 قسم تقسیم می شود: اسمی علم، اسمی جنس. اینا در گذشته بیان کردیم علم چی است و اسم جنس چی است. با در گذشته گفتیم اسم به 3 قسم تقسیم می شود: اسم ظاهر، اسم مضمر، اسم مبهم. این را همچنین بیان کردیم. ببینید اکنون حالا ما باز بیان میکنیم که اسم به 2 قسم تقسیم می شود. اسم به 2 قسم تقسیم می شود: اسم منصرف، این کلمه نو است، دقت بدید، منصرف، و اسم غیر منصرف. اسم غیر منصرف،
دقت بتید. اسم منصرف، اسم غیر منصرف ده نمود. پس اسم منصرف چی است؟ مثالش مانندی، دقت بتید. مثلا من میگویم که زیدون و باز میگویم چی؟ رجلون. هر دینها اسمهای منصرف است. چرا؟ حالا بیانش میکنیم. غیر منصرف مانندی چی؟ مانندی مثلا احمد و مانندی مساجد. دقت بتید. مساجد. اکنون آخرها اینها را اهمیت بتید. اسم منصرف آخرش تنوین قبول میکند. زیدون و رجلون. دقت دادید؟ تنوین قبول میکند، از این حساب میگن منصرف. منصرف یعنی که تنوین قبول میکردگی اسم ها. منصرف نام اسمی که تنوین را قبول میکند، و مثل زیدون رجلون. غیر منصرف به مثل احمدو مساجدو، اینها تنوین قبول نمیکنند. پس اینها را میگن غیر منصرف، یعنی تنوین قبول نمیکنند. باز یگان چیز دیگری که حالا باز مثال های واضح تر می نویسیم برای منصرف و غیر منصرف رو خوبتر فهمیدنتون. دقت دادید؟ اسم منصرف تنوین قبول میکرده است، یکم نوع اسم. دویم نوع اسم غیر منصرف تنوین قبول نمیکند. در این ثبت حالا ما و شما با این عباره خوب آشنا میشویم. دقت بتید اکنون مثال ها را. مثلا من میگویم که جاء مثلا جاء زیدون. باز میگویم رأیتو زیدن. باز میگویم که سلمتو علی زیدین. این نام ها را دقت دادید؟ نام ها را اهمیت بتید. جاء زیدون، ببینید زیدون تنوین قبول کرد. پس جاء فعل ماضی، زیدون فاعل مرفوع علامت رفع الضمه الظاهره. این عباره را ما و شما میدونیم. الضمه الظاهره لانه اسم مفرد، به خاطر اسم مفرد برای همین علامت رفعش ضمه هست. رأیت زیدن، ببینید زیدن مفعول به منصوب و علامت نصب الفتحه الظاهره لانه اسم مفرد. این را همچنین در علامت نصب ما و شما خواندیم. و سیم سلمت علی زیدین، ببینید زیدین تنوین کسره علی حرف جار که است، زیدین اسم مجرور و علامت جر الکسره الظاهره لانه اسم مفرد و میگه منصرف. در اینجا نمیگفتیم منصرف، در اینجا نمیگفتیم منصرف، اما در اینجا چی میگیم؟ منصرف. دقت بتید اکنون باز در جای همین زید ما میمونیم مثلا کلمه جاء مثلا جاء احمد، مثلا کلمه احمد رو دقت بتید. این کلمه احمد اکنون آخرش دقت بتید چی میشه؟ مثلا میگم جاء احمدو، تنوین قبول نمیکند. برای چی؟ به خاطر اینکه غیر منصرف است. پس میگیم فاعل مرفوع علامت رفع الضمه الظاهره، لیکن تنوین نمیمونیم. برای چی؟ به خاطر اینکه غیر منصرف است. پس رأیتو احمد، ببینید الف ندارد به مثل این. چرا؟ زیرا که غیر منصرف است، تنوین قبول نمیکند. رأیتو احمد مفعول به منصوب و علامت نصب الفتحه الظاهره. اکنون سلمت علی احمد، اکنون دیگه کسره را قبول نمی کند. اینجا دا جایز و درست نیست که ما بگویم که احمدی یعنی علی حرف جر به مثل بگیم کسرهش بتیم، تنوینش نمیتیم، یک کسره بتیم بگیم، اگر نه جایز نیست. باید چی بگیم؟ احمده. پس در همین صورت میگیم که اسم مجرور علامت جره الفتحه نیابتا عن الکسرتی، یعنی علامت جرش فتحه است، لیکن جای نشینی چی است؟ جای نشینی کسره است.
فتحه جاینشین چی است؟ میگه کسره است. اکنون بیایید این شرط شروطی اسم های غیر منصرف رو بیان بکنیم که یعنی از کجا ما بدونیم یک نام رو میبینیم، یک اسم رو از کجا بدونیم که غیر منصرف است. بیا به این شناس میشویم. دقت بدید، میگوید که غیر منصرف 9 تا میشود، 6 تاش دو شرطی دارد و 3 تاش یک شرط دارد، در کار دو شرط رو میکند. دقت بدید، اون 6 تایی که یک شرطی دارد این هست با اینها، و 3 تایی که یک علت دارد لیکن جایگاه دو علت رو در بر میگیرد، این 3 تا است. دقت دادید، این 3 تا. اکنون بیایید شناس میشویم. اول با علتی، یک علتی که جایگاه دو علت رو جوابش رو میدهد، دو علت رو جوابش رو میدهد. مثلا یکمش صیغه منتهى الجموع، صیغه منتهى الجموع. صیغه منتهى الجموع یعنی چی؟ صیغه ای که سیوم حرفش الف باشد، بعد الف 2 حرف داشته باشد، به مثل چی؟ منابیرو. دقت دادید؟ منا، ببینید 1 2 3 سیوم حرف چه؟ الف است و بعد الف 2 حرف دیگر است، بورا. پس همین منابیرو جمع منبر است. منبری که امام میبراید میشیند در روز جمعه، همون را چی میگن؟ جمعش منابیر، یعنی منبرها. ببینید تنوین قبول نمیکند. برای چی؟ به خاطر آنه که صیغه منتهى الجموع است، این تنوین قبول نمیکند. مثال های دیگرش با یک تا دیگر هم بگیم به مثل همین هست، اما کمی فرقیت دارد. به مثل چی؟ مفاتیحو. دقت دادید؟ مفاتیحو. مفاتیحو هم همچنین به مثل همین صیغه منتهى الجموع است. از کجا فهمیدیم؟ از همین جایی که سیوم حرفش الف است. ببین مفا الف است، بعد الف 3 حرف است و بنگیش ساکن. شرطا را دقت بدید. در اینجا بین بعد حرف الف 2 حرف است، در اینجا بعد حرف الف 3 حرف است و بنگیش ساکن است. این شرط است. ان همین طور اسم دیدید بدونید غیر منصرف است، تنوین قبول نمی کند. این طور اسم های غیر منصرف هستند و تنوین را قبول نمی کنند. و همچنین کسره رو هم دیده، در اینجا کسره رو هم قبول نمی کند. مثالش بیاید من یک مثال برای شما از قرآن بیارم. مثلا الله در قرآن در سوره تبارک چی میگوید؟ ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. دقت بدید، الله میگه ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. دقت بدید، این بی حرف جاره است، این بی حرف جاره است. مصابیح باید کسره شود، زیرا که بی حرف جاره است باید کسره شود. اما چرا مصابیح میگیم، مصابیحی نمیگیم؟ برای چی کسرش نمیتیم؟ حرف جار دارد. میگه به خاطر اینکه این صیغه منتهى الجموع است و این کسره را قبول نمیکند، غیر منصرف است، کسره را قبول نمیکند. دقت دادید؟ پس در قرآن چی آمده است؟ مصابیح. اکنون ما از کجا دانستیم غیر منصرف است؟ از همین جای دیدیم که سیوم حرفش این حرف جار، این را ببرار 1 2 3 حرف الف است، 1 2 3 به مثل این، و بعد الف 3 حرف است، بنگیش ساکن است. پس فهمیدیم که این چی است؟ صیغه منتهى الجموع است. دقت دادید؟ این را میگویند صیغه منتهى الجموع. یا مثلا ما و شما میخوانیم سوره عامه را، ان للمتقین مفازا حدائق و اعنابا. ببین چی میگیم؟ حدائق. ببینید باید اصلا حدائق شود، تنوین داشته باشد. چرا تنوین قبول نکرد؟ به خاطر آنه که غیر منصرف است. از کجا فهمیدیم غیر منصرف است؟ نگاه کردیم که دوم حرفش الف است و مثل این دوم حرفش الف است، بعد الف 2 حرف دیگر است. پس صیغه منتهى الجموع است و کسره را قبول نمی کند. و مثل این فتحه
فتحه جاینشینش میشود، یا که اصلا تنوین قبول نمیکنه. اینجا ببین تنوین قبول نکرده بود، اینجا باید اصلا تنوین منو قبول نکرد. اینجا هم همین طور است. حدائق و اعناب و کواعب همچنین غیر منصرف است. اکنون شما خودتون دیگر در دفتراتون بنویسید و جدا کنید که برای چی کواعب غیر منصرف می باشد. یا که ما گفتیم مساجد همچنین غیر منصرف است. مساجد غیر منصرف است. اکنون یکمین چیزی که علتی که جواب دو علت رو میگوید و غیر منصرف است صیغه منتهی الجموع بوده است و این بود مثال هایش. میگذاریم بعد دومش. دوم چی است؟ دوم اسمی که در آخرش الف تانیثی مقصوره داشته باشد، به مثل حبلا. ببینید مثلا میگم جاءت، مثلا زنانه باشد جاءت چی میگوییم؟ حبلا. ببینید حبلا آخرش تنوین به مثل قبول نمی کند. یا رأیتو مثلا چی میگیم؟ حبلا. این هم همچنین. یا سلمت علی حبلا. اینها هم اسمهای چی هستند؟ اسمهای غیری منصرف. اینها را بگه علامتی غیر منصرف بودنش چی است؟ برای چی غیر منصرف است؟ برای در آخرش الفی، ببین الفی زنانه مقصوره دارد. مقصوره است یعنی کوتاهک، به مثلا سلمه، به مثل حبلا. اینها همه چی هستند؟ اینها همه الفای تانیث مقصوره که اینها تنوین غیر منصرف هستند. اینها این دوم نمودش. سوم نمودش الف تانیثی که ممدوده باشد. الف تانیثی که اینجا مقصوره بود به مثل این، ممدوده به مثل این. ببینید الف ممدوده دارد. پس حسناء تنوین دادنش جایز نیست. بیضاء همچنین علماء ببینید تنوین دادنش جایز نیست. پس مثلا من میگویم که جاء، اینجا رو پاک کنم، جاء مثلا آمد، مثلا بگویم که عالم ها آمد، چی میگویم؟ جاء علماء. ببینید علماء، جاء فعل ماضی، علماء فاعل و مثل این. ببینید چه تنوین قبول نکرد. اما علت قبول نکردنش چی است؟ بگیم که الف تانیثی ممدوده. الف تانیثی ممدوده. در این حبلا هم میگیم الف تانیثی مقصوره. دقت دادید؟ مثلا رأیتو علماء، دیدم عالم ها را. علماء ببینید به مثل این تنوین قبول نمیکند، به مثل احمد غیر منصرف است. یا سلمت علی علماء ببین به مثل این فتحه جاینشین از کسرا آمدگی است، زیرا که اسم غیر منصرف است با یک علتی که مقام دو علت رو در بر میگیرد که اون چی است؟ الف تانیثی ممدوده. پس این را میگویند یک علتی که جواب دو علت رو میدهد. این سه تا را در یادتون گرفتید. پس بیایم میگذاریم با اسم هایی که دو علت دارند برای غیر منصرف شدنشون. در اینجا ببینیم ما گفتیم که یک علت صیغه منتهی الجموع، در اینجا گفتیم یک علت الف تانیث مقصوره، در اینجا گفتیم یک علت الف تانیث ممدوده. اما در اینجا چی؟ دو علت دارد. ببینید 6 تا است. این 3 تا با این 6 تا چند میشود؟ 9 تا. پس سبب هایی که اسم غیر منصرف میشود 9 تا بوده است. 3 تاش یک سبب و 6 تاش 2 سبب دارد. بیاید میخونیم. ببین 2 سبب چی است؟ یکم علمیت است. علمیت ما و شما گرفته بودیم. اسم دو نمود میشید، نه اسم علم، اسم جنس. این اسم جنس در نظر ندارد، اسم علم رو در نظر دارد. برام خودم میگه علمیت برای گفتم برای یک نام، برای یک شخص، برای یک چیزی معین نام گذاشتگی هستند. مثلا زید، مثلا نام یک شخص معین، مثلا ابراهیم، اینها هم چی هستند؟ اینها بگیم علم هستند. اما مثلا خروف و یا که مثلا فرس و بقر و اینها علم نیست، اینها اسم جنس هستند. زیرا که خروف در تحتش هزارها گوسفند می‌دراید، مثلا رجل در تحتش هزارها مرد می‌دراید. پس اینها اسم علم نیست، اسم چی هستند؟ اسم جنس هستند. پس برای ما اسم علم در کار است. یکم
یکم شرط علمیت است. دوم را میگن عجمه. عجمه یعنی علمی که غیر عربی باشد، نامی که غیر عربی است. مانند چی؟ ابراهیمو تنوین قبول نمی کند و مثل احمد. اما یک کس ما را بگه ابراهیم، برای چی تنوین قبول نمی کند؟ میگم به خاطر آنه که ابراهیم نامی غیر عربی است. نامی غیر عربی که هست تنوین قبول نمی کند. دقت دادید؟ نام های غیر عربی انمیتا تنوین قبول نمی کنند. یکم یعنی دو چیز بوده است. یکم نام بوده است، دوم نامی غیر عربی بوده است. دو چیز نه، نام و نام غیر عربی. در یادتون بگیرین یکم. و دوم چیزی که دو سببی صرف شدگی است، ممنوع شدگی است در اون قبول کردن تنوین، اون علمیت است. یکم. دوم ترکیب مزجی است. در هر یک تا اینها شما علمیت را همراه کردن بگیرید. ترکیب مزجی است. مانند چی؟ معد یکربو. معد یکربو از دو کلمه ترکیب مزجی، یعنی از دو کلمه را گرفتن جمع کردن، ایش درش دو را آوردن یک تا شد. مانند چی؟ معد کربو، معد یکربو، معد یکربو. دقت بدید. معد یکربو، معد یک کلمه، یکربو یک کلمه، هر دوش جمع کردن شد یک کلمه و همین سبب شد که ممنوع من الصرف است که معد یکربون گفتن جایز نیست. یا مثلا ما و شما در تاجیکستان نام قاضی خان بسیار میشنویم. قاضی خان، قاضی خان همچنین از دو کلمه گرفتگی هستند. مثلا ببینید میگیم که قاضی خان، قاضی خان، قاضی خانو تنوین قبول نمی کند. برای چی؟ برای قاضی یک کلمه است، خان یک کلمه است، هر دوش جمع کردن شد ترکیب مزجی و قاضی خان نام یک شخص شد، پس شد علم و ترکیب مزجی. دو چه سبب شد که این تنوین قبول کردن نمی تواند. دقت دادید؟ این دوم بود. و سیوم علمیت و عدل هست، یعنی که از یک چیز عدول کردن، از چیز گذراندن. ببینید مثلا عمر تنوین قبول نمی کند. عمرو، ببینید تنوین عمرون گفتن جایز نیست. همچنین کسره هم قبول نمی کنه، چطوری که در اینجا دیدید. عمری گفتن جایز نیست. ما میگیم چی؟ عمرو. یا که مثلا در روایت ها میخونیم که ان عمره، ببین ان حرف جر است، با جای عمری بگوید، اما قبول که نمی کند میگوید ان عمره. و مثل چی؟ و مثل احمد و علما که غیر منصرف است، عمر هم همچنین غیر منصرف است. اما یه آدم بگه برای چی عمر غیر منصرف است؟ میگیم به خاطر اینکه عمر یکم که علم است، نام است، دوم عدل، بگیم عدل در بگیم عدول کردگی است از یک چیز دیگه. مثلا عمر هم میگن از عامر گرفتگی هستند. یا مثلا کلمه دیگری هست، مثلا زوفر، ببینید زوفرو، همچنین زوفر هم تنوین قبول نمی کند. برای چی؟ به خاطر آنه که به مثل عمر علمیت و عدل در اون دیده می شود. دیده دو چیز، علمیت و عدل. زوفر میگن از ظافر گرفتگی هستند. به هر صورت که از یک چیز دیگر گرفتنش و علمیت و عدل سبب منع قبول تنوین شد. دقت دادید؟ این بود سیومش. و چهارم علمیت با زیادتی الف و نون است. یعنی یکم که علم است، نام هست، دوم که زیادتی الف و نون در آخرش دیده میشه. مثلا عثمان، ببینید در آخرش الف و نون زیادتی است. عثمان یا سلمان، عدنان، اینها همه نام های غیر منصرف هستند. یک کس بگه برای چی؟ میگم دو سبب قطعی. یکم علمیت، یعنی عثمان نامی آدم است، دوم زیادتی الف و نون، در آخرش یک الف و نون زیادتی شدگی است. چیزی که زیادتی الف و نون، زیادتی الف، همین دو چیز سبب شد که این تنوین قبول کرده نمیتواند. و مثل اینها میشود. حالت رفعش دمه ظاهره، حالت نصبش فتحه میشود، حالت جرش فتحه نیابتا عن الکسره میشه، چطوری که در اینجا بیان کردیم. دقت دادید؟ خب این چهارم بود. پنجمش علمیت، یعنی نام بودن با تای تانیث است. با تای تانیث یا که با تانیث، تانه با تانیث. یکم که علم است، دویم که تانیث است.
همین دو چیز هم سبب مانع صرف می شود. مانند چی؟ مانند مثلا زینبو. زینبو برای نامی کی است؟ نام زن است. زینب نام زن است. پس زینبو میگم، زینبون گفته با مثل این تنوین دادنش جایز نیست. برای چی؟ به خاطر که یکم که علم است، دوم تانیث است. اینا میگن مؤنثی معنوی. در دفتراتون یادداشت کنید. مؤنثی معنوی، مؤنث سه نمود می شود. مؤنثی معنوی. و این فاطمه تو همچنین علمیت و تانیث سبب شد که تنوین قبول نمی کند. ما در روایت ها می خونیم مثلا در حدیث ها که عن فاطمه، ببینید، عن عائشه رضی الله عنهما. ببینید آخرش فتحه میکنیم. اولا در اولش که حرف جر است باید کسره شود، اما با مثل اینها کسره را قبول نمی کند. یک کس بگه برای چی فاطمه تو زینبو کسره را قبول نمی کند؟ میگم به خاطر علمیت یکم سبب و تانیث دوم سبب. همین دو سبب شد که این بیچاره از قبول کردن تنوین محروم گشت. و سیوم ببین، ما مؤنث معنوی را گفتیم و مؤنث لفظی را و مؤنث حقیقی لفظی و معنوی را گفتیم. با یک مؤنث دیگر داریم که مؤنث لفظی است. به مثل چی هستون؟ به مثل مثلا حمزه. ببینید حمزه. حمزه نامی مرد است یا زن؟ نامی مرد است، اما در آخرش تی مؤنث دارد. از این حساب همچنین میگم چی؟ حمزه تو. این هم تنوین قبول کردن نمیتواند. یک کس بگه برای چی؟ میگم علمیت و تانیث. اینا میگن مؤنث چی؟ لفظی. یعنی در لفظ میبینه مؤنث است، اما خودی حمزه نام مرد است. یا مثلا طلحه تو، طلحه همچنین نام مرد است، لیکن در آخرش چی دارد؟ تی زنانه دارد. یا معاویه تو، ببینید در آخرش تی نمیطور تی مؤنث که هست. از این حساب میگم علمیت و تانیث سبب شد که حمزه و معاویه و طلحه آخرش تنوین قبول نمی کند. اگر در اولش حرف جر بونه میگم که عن حمزه تا، یا که عن معاویه تا، یا میگم چی؟ عن طلحه تا. ببینید کسره را قبول نمی کند. برای چی؟ برای غیر منصرف است. برای چی غیر منصرف است؟ به دو علت، علمیت و تانیث. دقت دادید؟ این بود پنجم. و ششم آخرین شرطش علمیت و وزن فعل است. علمیت و وزن فعل. ببینید در جمع گفتیم احمد تنوین قبول نمیکند، اما نگفتیم برای چی قبول نمیکند، فقط گفتیم غیر منصرف است. انا اکنون حالا میخونیم شرطاشه، از اینجا به بعد باید شما بدونید که برای چی احمد قبول نمیکرده است. ببینید میگه که یکم علمیت است، یعنی علم از نام یک شخص است، نام یک چیزی معین است. دوم وزن فعل است، هم وزن فعل است. احمد، اگر همین احمد رو ببینید، مثلا حاضر من در جمع نویسم که ببینید آیا هر ده همین ها رو نویس شونه رنگ نیست؟ ببینید اول همزه دارد، بعد همزه سه حرف، همزه دارد بعدش سه حرف. پس این را میگیم اکرم. اکرم بابی چنده؟ بابی هفتم. اکرم یکرم اکراما. پس این اسم، این نام مانند فعل است، وزن فعل. وزن فعل یعنی بابی هفتم ده وزنجا توری گرو فعل ماضی ده. از این حساب احمد غیر منصرف شد. یکم علمیت، یکم سببش، دویم سببش وزن فعل. یا مثلا یزید همچنین غیر منصرف است. برای چی؟ به خاطر اونه که یزیدو به مثل فعل مضارع است. مثلا یاد داریبو، ببینید در اولش یا دارد و به مثل فعل مضارع است. از این حساب این یزید هم همچنین تنوین قبول نمی کند. یک از بگه برای چی؟ بگم دو سبب، یکم علمیت، دویم چی؟ دویم وزن فعل. پس اکنون فهمیدید که احمدو برای چی تنوین قبول نمی کرده است؟ برای علمیت و برای وزن فعل بودن. اکنون 6 تایی علمیت رو خلاص کردیم و 9 تایی که یا علتی که جایگاه دو علت رو میگیرد، همگی چند تا می شود؟ همگی 9 تا. انا همین 9 علت سبب ممنوع گشتن اسم از صرف می شود که تنوین و کسره را قبول نمی کند. دقت دادید؟ اکنون بیاید این 3 تا دیگر را بخونیم. الوصفیت، این برای چی است؟ این به مثل همین است، چیزی که در اینجا خوندیم به مثل همون است. فقط فرقیت چون در این است که این علم است، نام است، این وصف است، صفت است.
این چی است؟ وصف است. ببین یکم وصفیت و زیادتی الف و نون، در اینجا ما خواندیم زیادتی الف و نون، لیکن علمیت و زیادتی الف و نون بود. اینجا چی است؟ وصفیت و زیادتی الف و نون، یعنی صفت و زیادتی الف. مثلا سکران، سکران کی را میگن؟ انسان مست، انسان پیان، انسان مدهوش را سکران میگن. پس سکرانو همچنین چی است؟ غیر منصرف است. یک کس بگه برای چی؟ بگیم به خاطر اینکه وصفیت این وصف است، یعنی آدم نامش سکران پیان، نه آدم نامش نمیماند، اما یه آدم ما میبینیم که پیان است، پس اون ما وصفش میکنیم، صفتش میکنیم که پیان. یا که مثلا آدم میبینیم که گشنه ماندگی است، وصفش میکنیم که میگیم که چی؟ یا تشنه ماندگی است، مثلا میگیم عطشان. یا آدم میبینیم بسیار خوردگی است، میگیم شبعان. ببینید عطشان، شبعان، همه اینها صفت هستند و تنوین قبول نمیکنن. وصفیت و زیادتی الف و نون است. مثلا ببینید عطشان، عطشان، ببین عطشان همچنین تنوین قبول نمیکند. یا مثلا میگیم که شبعان، شبعان، شبعان همچنین تنوین قبول نمیکنند. اکنون اینها تنوین قبول نمیکنند برای چی؟ برای وصفیت، یکم که وصف است، صفت است، دوم زیادتی الف و نون که در آخرش الف و نون زیادتی دارد. چرا که در اسم گفتیم عثمان الف و نون زیادتی دارد، برای تنوین قبول نمیکند. اما در اینجا میگیم وصفیت و زیادتی الف و نون که الف و نون زیادتی دارد. دقت دادید؟ پس سکران انسانی که را میگن پیان، مست. عطشان انسانی که بسیار تشنه ماندگی است. و شبعان انسانی که بسیار سیر شدگی است. دیدید؟ پس اینها ما وصف هستند، اینها تنوین قبول نمیکنند. یکم وصفیت و زیادتی الف و نون. پس دوم عدل هست، چطور که در عمر گفتیم عدل است. زفر مثلا علمیت و عدل بود، تنوین قبول نمیکنند. پس در جا میگیم وصفیت و عدل. وصفیت و چی؟ عدل. با مثل چی؟ اوخر. با مثل چی؟ با مثل اوخر. اوخر یعنی دیگر. الله در قرآن میگوید که ایامین اوخر. ببینید ایامین من اوخر. اوخر ایامین اوخر صفت ایام است، باید اوخرین شود. ایامین اوخرین. اما این تنوین غیر منصرف که هست، یعنی که وصفیت و عدل در این دیده می شود، از این حساب این کسره قبول نکرد و پس میگیم که فتحه نیابتا عن الکسره، یعنی فتحه جاینشین. پس اوخرو غیر منصرف است. برای چی غیر منصرف است؟ به خاطر الوصفیت و العدل. وصفیت و عدل در این دیده می شود. مثلا الله سبحانه و تعالی میگه که ایام اخر، در قرآن میگه که چی؟ ایام اخر. دقت بتید، اوخا ایام اخرى صفت ایام است، باید اخرین بگوید. اما این غیر منصرف که هست، الوصفیت و العدل غیر منصرف که هست، بجای کسره جاینشین کسره آمد که چی است؟ فتحه است. جاینشینش آمد، پس میگیم که اخرین نعت للمجروری، پس بگیم نعت للمجروری و علامت جره الفتحه نیابتا عن الکسر، یعنی نعت از ایام است، باید کسره میشد، اما جاینشین کسره آمد که فتحه است، زیرا که این چی است؟ اسم غیر منصرف. و یک کس بگه برای چی غیر منصرف است؟ میگیم به دو سبب. یکم سببش وصفیت، دوم سببش عدل. پس به مثل این نام های زیاد است. مثلا مثنا، دو تا، مثلا مثنا، ثلاثه. ببین ثلاث همچنین غیر منصرف است. ببینید ثلاث تنوین قبول نمی کند. مثلا رباع همچنین تنوین قبول نمی کند. برای چی؟ الوصفیت و العدل. دقت بتید، وصفیه و عدل. خب اکنون وصفیت دویمش خواندیم. الوصفیت و سیوم چیزی که معنی میکند تصریف رو، وزن فعل است. وصفیت و وزن فعل. دقت دادید؟ اکنون ما علمیت وزن فعل خواندیم که احمدو نام است و به وزن فعل است. اینجا در این وصف است و به وزن فعل است. به مثل افضلو،
افضل یعنی بزرگتر. پس ما و شما در بیدان در 22 باب صرفی وقت اسم تفضیل رو میگفتیم افضلو، افضلون نمیگفتیم. انا اکنون حالا باید شما بدونیم برای چی ما او را افضلو میگفتیم افضلون نمیگفتیم. مثلا میگفتیم فاعلون، مفعولون. لیکن در اسم تفضیل چی میگفتیم؟ افعلو، اضربو. دیدید؟ به خاطر چی؟ به خاطر آنه که وصفیت و وزن فعل کلمه افضلو رو، هر کلمه که به همین وزن هست او رو ممنوع من صرفش کرد، از صرف بیرونش کرد. یکم که وصف است باید وصف باشد. دویم چی باشه باید؟ دویم باید علمیه، دویم باید وزن فعل به همین وزن باید باشد. و مثل همین چیزی که احمدو را گفتیم با وزن فعل ماضی است، همین افضلو هم اگر که این حرکت چه بگیریم فتحش بریم افضل و مثل اکرمه فعل ماضی می شود. برای وصفیت و وزن فعل این کلمه افضلو رو از تنوین قبول کردن تنوین و قبول کردن کسره محروم ساخت که اینها قبول نمیکنن. دقت دادید؟ پس این 6 تا و این 3 تا چند میشود؟ 9 تا. ان همین 9 چیز علامتی ممنوع من صرف بودن است. اسم ممنوع من صرف میشود با ان همین 9 سبب. اکنون این 3 تا در تحت هم میدونه چه زیادت الف و نون گفتیم، در زیادت الف و نون. وزن فعل گفتیم، عدل گفتیم. پس میگیم که علمیت این 6 تا یا وصفیت یکی از این 3 تا. چطور در اینجا جدا برای همون خاطر جدا کرده نوشتمش. دقت دادید؟ پس اینها را در ذهنتان جا بکنید که اینها این چیزها را قبول نمی کند، مگر اینها از کسره را در یک صورت قبول میکند. کسره را در یک صورت قبول میکند. اون صورتی چی است؟ یا در 2 صورت بگیم. اگر الف لام داشته باشد، اگر الف لام، مثلا من بگویم که منابیرو گفتم قبول نمیکند. لیکن اگر همین را الف لام بنویسیم المنا، ببینید المنا بیری، مثلا حرف جاره باشد من المنابیری، کسره را قبول کرد. برای چی؟ به خاطر که اولش الف لام داره. دیدید چطوری که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگوید؟ یا این اول بخونه ببینید. اگر در همینجا الف لام بمانم العلماء، الف لام که ماندم علماء کسرش میتیم و مثل این کسره را قبول میکند. اگر این ممنوع من صرف بودن برآمد. برای چی؟ به خاطر اینکه الف لام در آمد. الف لام از ممنوع من صرف بودن بیرون میکند، از غیر منصرف بودن بیرون میکند. چرا بیرون میکند؟ اسم را. دقت دادید؟ پس یک سببش. سبب دومش اگر که مضاف شود. اگر که چی شود؟ اگر که مضاف شود. چطوری که الله سبحانه و تعالی در قرآن هم میفرماید، الله سبحانه و تعالی در قرآن هم در سوره و تین است، فی احسن تقویم. دقت بدید. فی حرفی چی است؟ حرفی جر. احسنی تقویم. دقت بدید. فی احسنی به مثل افضل وصفیت و وزن فعل است. اما ما گفتیم افضل وصفیت و وزن فعل دارد، کسره را قبول نمی کند. پس چرا اینجا قبول کرد؟ زیرا که این مضاف است و این مضاف الیه. اگر که ای همه گفتگیمون مضاف شود قبول میکند کسره رو. کسره چیکار میکند؟ قبول میکند. یا یک مثال دیگر برای واضح شدن این مسئله، مثلا من میگویم که زرتو یا صلیتو. دقت بدید. من میگویم صلیتو فی، ببینید، فی مساجد بلدک. مساجد بلدک. دقت بدید. مثلا من میگویم که صلیت فی مساجدی، کسرش میتیم. برای چی کسرش دادم؟
به خاطر آنه که مضاف است، این مضاف الیه، بلدی مضاف، مساجد مضاف، بلدی مضاف الیه. و حرف جر که اومد این را کسره کرد. ما گفتیم که این صیغه منتهی الجموع کسره را قبول نمیکنه، لیکن در اینجا قاعده را شکستیم که این مضاف اومد. برام خود دو چیز، الف لام بیاد المساجدی، الف لام بیاد کسره را قبول میکند، یا دویمش که مضاف شود کسره را قبول. اکنون مضاف چی است؟ در متن در کتاب الآجرومیه تقریبا در آخر کتاب در مجرورات مضاف و مضاف الیه دربارش صحبت میکند. ان شاء الله درباره مضاف و مضاف الیه در اونجا با تفصیل صحبت خواهیم کرد. اما فقط حالا شما در یادتون همین را بگیرید که اسم ممنوع من الصرف در دو حالت کسره را قبول میکند. یکمش الف لام داشته باشد، دومش آخرش چی داشته، دومش مضاف شدگی باشد. به مثل فی احسن تقویم. احسنی وصفیت و وزن فعل است، لیکن احسنی کسره را قبول کرد به خاطر اینکه مضاف است. یا مثلا صلیت فی مساجد بلدک، یعنی نماز خواندم در مسجدهای دولت تو، شهر تو. مثلا یک کسی میگه که صلیت فی مساجد بلدک، یعنی که نماز خواندگی هستم در مسجدهای جمع مسجد. صیغه منتهی الجموع سوم حرفش الف، بعد الف دو حرف دیگر صیغه منتهی الجموع است، لیکن به خاطر مضاف شدن آخرش چیکار کرد؟ کسره را قبول کرد. پس این هست ممنوع من الصرف. پس این را در ذهنتون داشته باشید و این را برای خودتان در ذهنهاتون جا بکنید. پس در اینجا این سبت را به آخر میرسانم و تا سبت آینده، درس آینده یک شما را به الله تبارک و تعالی میسپارم. همچنین یک چیز دیگر ناگفته نماند که علمیت و تانیث اگر سه حرف باشد بینشان ساکن باشد، در اون صورت ما دو وجه خواندن جایز است. این مثال را هم بگم و پس به این سبت رو به پایان برسونم. مثلا کلمه نام هند نام زنک است، هند. پس هند رو ببینید سه حرف است، علمیت و تانیث در این دیده می شود، لیکن سه حرف است. پس در این صورت جایز است که ما بگیم هندو، تنوین نتیمش بگیم که ممنوع من الصرف، یا جایز است بگیم که هندون تنوینش بتیم. دقت دادید؟ هندو یا هندون جایز است. همچنین در عجمه، علمیت و عجمه، مثلا ابراهیم سه حرف بالا است نه. مثلا بیار کلمه نوح رو، نوح ببینید نوح چی است؟ غیر منصرف است، لیکن بینش ساکن هست به مثل این. پس جایز است که ما نوح بگیم یا چی بگیم؟ نوحون. دقت دادید؟ پس در این صورت یا که میتونه بگیم که شرطی عجمه همین است که وقتی که نام مردکی که باشد از سه حرف بالا باشد، اما اگر دو حرف باشد در این صورت ممنوع من الصرف نیست. چرا که شما میبینید نوح غیر عربیه، مثلا لوط نام عربی نیست، لوط نام عربی نیست، لیکن تنوین قبول میکند، منصرف است، غیر منصرف نیست. اما در اصل ببینیم علمیت عجمه در این هست، لیکن سه حرف که هست بینش ساکن که هست، در این صورت این تنوین قبول میکنه. اما در اینجا هند علمیت و تانیث سه حرف است بینش ساکن است، دو وجه خواندن جایز است، هندو یا هندون، هر دوش جایز و درست می باشد. دقت دادید؟ پس این بود سبت امروزه درباره ممنوع من الصرف و در اینجا این سبت رو به پایان میرسونم تا درس آینده یک شما رو به الله تبارک و تعالی میسپارم و اینها را در ذهنتون و در دفتراتون جا کنید. بسیار مسئله مهم است برای خواندن عربی و برای درست خواندن زبان عربی. وقتی کلمه را که میبینید این قاعده را که بدونید شما میتونید که درست بخونید. مثلا ابراهیمی گفتنش جایز نیست، ابراهیمو یا ابراهیمه. مثلا اگر در حالت جرم بیاید فتحش میتیم، کسره را قبول نمیکند. برای چی؟ برای علمیت و عجمه. دو علت دارد که منع میکند از تنوین را قبول کردن. بارک الله فیکم و جزاکم الله خیرا و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.